من دختر ناتنی ناصر تقوایی هستم. اصلا فکر نمی‌کردم که ممکنه یک روزی حتما بیام باهاش ایران کار بکنم. همیشه خلاقیت وجود داره، همیشه طعم‌های جدیدتر، مخصوصاً از وقتی که دنیا کوچیک شده. چی باید آموزش ببینم بعدش؟ مطالعه. شما فکر کنید اصلا یک شهری توی جنگ بوده، همه چیش تخریب میشه. مطمئن باشین جزو اولین جاهایی که اونجا باز میشه یک کافه خواهد. به نام خدای بزرگم. سلام دوستان، رسا هستم از آوای رسا. خیلی خوشحالیم که با یک برنامه دیگه از مجموعه برنامه‌های سر میزتون در خدمتتون هستیم. تشکر ویژه دارم از اسپانسرهای برنامه که در طول برنامه معرفی میشن به شما. بسیار خوشحالیم که برای اولین بار در برنامه سر میزتون مهمان شدیم، نشستیم سر میز یک خانومی که شاید کسانی که در صنعت F&B به خصوص در ساید بیکری و پیستری هستن حتما ایشونو میشناسن. خانم سنبل بهمنیار. سلام خانم بهمنیار. خیلی خوشحالم که اینجا در خدمت شما هستم. همچنین. و امیدوارم که برنامه خوبی داشته باشیم. خیلی ممنون، متشکرم. میخوایم با شما گپ و گفت بکنیم و امیدوارم که دوستان هم لذت ببرن. طبق روال همیشه داستان سنبل بهمنیار. خب من بخوام داستان کلی بگم خیلی طول میکشه، ولی بخوام براتون بگم چیزی که ربط داره به کاری که الان دارم میکنم. من اصلا زندگیم، فعالیتم، همه چیز انقدر شاخه دوری بود از کار آشپزی و شیرینی که اصلا دوستان میگن اگه ما اون موقع به ما میگفتن سنبل قراره یه روز شف بشه باورمون نمیشد. فکر میکردیم که ممکنه مثلا نویسنده، فیلمساز، منتقد سینمایی، نمیدونم اینا بشه. دست قضا و قدر بود که در واقع من شروع به این کار کردم و خب انقدر برام جذاب بود که اصلا یک دریچه جدیدی برای من گشوده شد و خیلی خیلی الان خوشحالم که توش هستم. دیتیل بیشتر باید بگم؟ اصلا از کجا اینکه میفرمایید انقدر دور، از کجا اصلا ورود کردیم؟ خب ببینید، من اولا خیلی مصرف کننده خوبی بودم، یعنی همیشه عاشق شیرینی و دسر و اینا بودم و خیلی میشناختم و خیلی با دقت و اینا، ولی اینکه خودم بخوام کار بکنم توی این فیلد اصلا توی برنامه‌ام نبود. من اون زمانی که تصمیم گرفتم برم در واقع این رشته رو بگم، من فرانسه زندگی می‌کردم با همسر فرانسوی، همسر سابقم که فرانسوی بود. اصلا هم باز توی رشته‌های کاری خودم بودم و اینا. یه چند سال گذشت، مصادف شد با دوران بحران اقتصادی اروپا و امریکا، بحران 2008. خب من نگاه کردم تقریبا تمام بیزنس‌ها خوابیدن. تنها بیزنسی که کار میکرد همچنان کافه و رستوران بود و این اصلا یه فکت در واقع ثابت شده است که شما توی بدترین شرایط اقتصادی هم همیشه کافه ها هستن. مثلا من حتی براتون مثال بزنم، شما فکر کنید اصلا یک شهری توی جنگ بوده، همه چیش تخریب میشه. مطمئن باشین جزو اولین جاهایی که اونجا باز میشه یک کافه خواهد بود. پس این چیز وجود داشت که خب این یک کاریه که در بدترین شرایط هم همچنان به فعالیتش ادامه میده. از طرف دیگه چون فرانسه زندگی میکردم، دلم میخواست یک چیزی رو یاد بگیرم که به فرهنگ اونجا ربط داره، مخصوصا چون خودم اولی که رفتم در پیدا کردن شغلی که با تخصصم بخونه با زبون‌های، چون من فرانسه زبون نبودم اول، اصلا انگلیسی زبان دومم بود، بتونم شغل مناسب پیدا بکنم خیلی برام سخت بود اون دوران. پس گفتم من باید یک چیزی یاد بگیرم که اگه هر جای دنیا رفتم، حتی اگه زبونشون رو بلد نبودم، بتونم یه شغل خوب داشته باشم تو هر شرایط اقتصادی. خب فرانسه دنیای در واقع غذا و شیرینیه. پس من چون شیرینی خوره خیلی حرفه‌ای بودم، تصمیم گرفتم که اونجا برم در واقع این رشته رو بخونم. اصلا هم فکر نمی‌کردم که ممکنه یک روزی حتما بیام باهاش ایران کار بکنم، چون قرار بود بمونم و نمی‌دونستم کجا. ولی خب هر جای دنیا من میرفتم به هر حال توی آشپزخونه یه زبان مشترکی هست که تمام اصطلاحات و اینا از همون زبان فرانسه میاد. واردش که شدم دیدم عجب دنیای جذابیه و چقدر دلم میخواد حرفه‌ای تر به این کار بپردازم.
این شد که شما شدین خانم سنبل بهمنیار و آموزشگاه جاسنت و راه اندازی خیلی کافه بیکری های زیادیه که جلوتر بهش میپردازیم. و چه عاملی باعث رشدتون شد؟ مطالعه. اتفاقا بگم چون که من وقتی وارد این حرفه شدم، بک‌گراندی که بقیه در واقع همکارانم داشتن رو من نداشتم، چون مثلا خب خیلی‌ها بودن که به شکل حالا تجربی ولی کار کرده بودن. من در واقع با خوندن و یاد گرفتن علمش اومدم و طول میکشه تا شما تجربه به دست بیارید. پس تمام فرصت‌های بیکاریمو من سعی می‌کردم که بخونم راجع به این حرفه، راجع به شیمی مواد، راجع به نمیدونم هر چیزی که ربط داره به این، ولی بیشتر از نظر علمی راجع به اون بخونم. و خب چون یک نگرش در واقع یک پیشینه هنری هم داشتم، این خیلی کمک میکنه. من به حتی خیلی از شاگردام از من گاهی وقتا میپرسن که ما چی کار کنیم که مثلا موفق بشیم تو کارمون. همیشه میگم هنر ببینید، هنر برید، نمایشگاه نقاشی، فیلم خوب، موسیقی خوب، همه اینا، چون اینا ناخودآگاه ذهن شما رو شکل میده. شما ناخودآگاه کمپوزیسیون میشناسید، ناخودآگاه رنگ ها رو میشناسید، یک جزئی از وجودتون میشه تو هر حرفه‌ای واقعا. و این کمک میکنه که توش راحت جلو بتونید. مطالعه. خیلی از دوستان که الان دارن شما رو میبینن وقت ندارن مطالعه کنن. ببینید نمیشه گفت وقت نداریم، چون این میشه در واقع مثل تکلیف، مثل درس. من یادمه که خب اون موقع من کار میکردم، ما کسایی که توی آشپزخونه کار میکنن میتونن این کار شیفت 8 ساعته، نمیدونم 5 ساعته نیست، شما 12 ساعت 14 ساعت هستید. با این حال من برمیگشتم خونه، به جای اینکه حالا وقتم رو بخوام توی سوشال مدیا باشم، نمیدونم تلویزیون ببینم اینا، سعی میکردم که بخونم، باز مطالعه کنم، تحقیق بکنم. فرداش میومدم سعی میکردم اونا رو امتحان کنم، آزمایش بکنم. اینا به چشم یه تکلیف باید بهش نگاه کرد اگر میخوان پیشرفت بکنن. به چشم یک تکلیف. دوستانی که خیلی اصرار دارید که وقت ندارید، اگر 5 دقیقه صبح زودتر بیدار شین، 5 دقیقه شب دیرتر بخوابید، تو 5 دقیقه میتونین 10 صفحه کتاب بخونین. در روز میشه 20 صفحه، در ماه میشه 600 صفحه، در سال میشه 7000 خورده‌ای صفحه چندین کتاب. پس بهونه نیاریم، جزء تکلیف و لایف استایل باید باشه. دقیقاً. برای همه ما روشنه که ابزارها تحول بزرگی رو توی زندگی ما و کسب و کارمون ایجاد کردن. کارا رو ساده تر کردن، باعث افزایش قدرت شدن و حتی سرعت رو هم بالاتر بردن. برای هر کسب و کاری شناسایی و استفاده مؤثر از ابزارهای مناسب کلید رشد و موفقیته و این وظیفه مدیرانه که مطمئن بشن ابزارهای درست و در جای درست به کار میبرن. در صنعت غذا و نوشیدنی شرکت اسمارت ایکس ابزارهای تخصصی و کاربردی مختلفی رو ارائه داده که با تمرکز بر ارتباط با مشتری یا همون CRM طراحی شدن. این ابزارها به صاحبان کسب و کار کمک میکنن تا به اطلاعات ارزشمندی درباره بیزینس خودشون دست پیدا کنن، عملکرد مجموعه رو بهتر کنن و مدیریت کسب و کارشون رو به سطح بالاتری ببرن. در اصل با کمک این ابزارها مدیران کسب و کار میتونن به راحتی اطلاعات مشتریانشون رو جمع آوری کنن و با کمک پردازش‌هایی که انجام میشه از میزان رضایت مشتریاشون آگاه بشن، نقاط قوت و ضعفشون رو شناسایی کنن و در واقع متوجه بشن مسیر کسب و کارشون رو درست رفتن یا نه و همینطور فرایند وفادارسازی مشتریان رو با ساخت باشگاه مشتریان اختصاصی انجام بدن و باعث بازگشت مشتریانشون بشن و بفهمن چقدر با باشگاهداری میتونن درآمد داشته باشن. همزمان کمک میکنن تا با ایجاد نظم در زمان شلوغی از میهمانهای بیشتری پذیرایی کنن و سرویس دهی بهتری داشته باشن. این ابزارها به خاطر یکپارچگی با صندوق فروش این قدرت رو دارن که به صورت خودکار تمام فرآیندها رو با سرعت و دقت بالایی انجام بدن و در نهایت گزارشات متنوعی در اختیار مدیران قرار بدن. پیاده سازی این نرم افزارها با کمک تیم خدمات مشتریان به سادگی انجام میشه. این تیم در تمامی مراحل وظیفه داره بهترین مشاوره رو با توجه به نیاز شما در اختیارتون بذاره. اسمارت ایکس 9 ساله که به
صورت تخصصی در این صنعت مشغول به فعالیت و موفق شده اعتماد بیش از 2500 برند رو جلب کنه و بیش از 5000 سرویس فعال در حال رهیاری داره. برای دریافت مشاوره تخصصی و آشنایی بهتر با خدمات اسمارت ایکس کافیه با شماره 901123 بدون نیاز به پیش شماره تماس بگیرید یا به وبسایت smartx.ir مراجعه کنید. فرمودین آموزش. خب آموزش، من اول اصلا قصد آموزش نداشتم چون وقتش رو نداشتم. برای اینکه خب من وقتی برگشتم ایران به جز من مثلا 1-2 شیرینی فرانسوی، مثلا یکیشون که جزو دوستان هم هستن شاید چند ماه قبل از من افتتاح کرده بودن و خب اصلا کار شیرینی فرانسوی با چیزی که الان میبینید خیلی فرق داره. نصفی از وسایلی که ما میخواستیم، مواد اولیه‌ای که میخواستیم اصلا موجود نبود، ما باید خودمون میساختیم. همینطور افرادی که آموزش در این زمینه دیده باشن نبود، چون اصلا یه دنیای جدیدی بود. ما سبک شیرینی که توی ایران کار میشد علاوه بر شیرینی در واقع کمی سنتی خیلی به سبک امریکایی نزدیک بود. یعنی مثلا چیز کیک، رد ولوت، کیک کویج، اینا بیشتر سبک آنگلو ساکسونه، سبک امریکایی انگلیسی. قدیم ها بود فرانسوی ولی مدت ها بود که از یادها رفته بود. خب من برای بچه هایی که می اومدن پیشم که میخواستن کار بکنن باید از آموزش شروع میکردم. یعنی این نبود که بگم حالا یکی اومده من بهش میدادم کار، بعد شروع میکردم از دونه دونه اولین چیز به آموزش دادن. خب این آموزش بود برای در واقع تیم خودمون و خیلی هم از من میخواستن که بیا و آموزش بده و اینا. من ذاتاً معلمم، ذاتاً هم معلمی رو دوست دارم، هم تجربهش رو داشتم و هم چون یه کاراکتر خاصی میخواد، یه صبر و حوصله میخواد. جدا از این شما باید اون چیزها رو وردارید یه جوری به یک ساختاری درش بیارید که بتونید به راحتی مفهوم رو منتقل بکنید که طرف تو ذهنش بمونه. من یادمه که از من خواستن یک آموزشگاهی که من بیام اونجا. من گفتم نمیشه، ما اینو میخوایم. حالا به نسبت جایی که خودم آموزش دیده بودم که واقعا یکی از بهترین مدارس دنیاست و خب به هر حال کم کم سعی کردیم فراهم شد. من اومدم آموزش بدم، دیدم که آموزش هایی که توی ایران هست در واقع بیشتر دوره های 3 روزه 2 روزه اینا، ولی دوره های سطح بالاست. یعنی هیچ کسی نمی اومد از پایه یاد بده که مثلا میرفتین شما در واقع آموزش ها بیشتر رسپی محور بود. شما میرفتید مثلا میگفت خب اینو با این قاطی کنیم، بریزین توی این قالب، اینجوری کنیم میشه این. ولی اینی که اصلا از اول من چرا دارم کره بهش میزنم، چرا روغن نمیزنم، اینو قاطی میکنم، چه اتفاقی میفته، دمای کره من عوض بشه چه اتفاقی میفته، اینا رو کسی نمیگفت. واسه همه خیلی سطحی ممکن بود یه چیز قشنگ درست بکنن ولی اون نه مزه اونجوری داشت نه دیگه میتونستن خلاقیت نشون بدن. پس من تصمیم گرفتم یه سری آموزش بذارم دیگه. کمی هم از کارم در واقع فراغت پیدا کرده بودم. بچه‌هایی که آموزش داده بودم خودشون داشتن خیلی خوب اونجا بدون نیاز این که من هر روز بالا سرشون باشم کار میکردن. من نشستم با نگاه کردم اون جوری که خودم آموزش دیدم، اومدم یه تقسیم بندی اولیه انجام دادم که بگم خب این نوع کرم ها رو باید یاد گرفت، این نوع مثلا خمیرها، این نوع بعد باید ترکیب اینها رو یاد گرفت اینا، و سعی کردم در واقع یک میشه گفت دوره مدون درستی برای آموزش از پایه درست بکنم که بگم بهتون خیلی سخت تره. یعنی معمولاً هر چیزی رو بیس و پایه یاد دادن هم مسئولیت زیادی به عهده‌تونه هم خیلی سخت تره. پس شروع کردم، حالا اوایل در حد مثلا 1-2 تا رسپی بود، بعد دیگه اینا رو تقسیم بندی کردم مثلا 3 تا ترم باشه، هر ترم 10 تا رسپی باشه. اینا اول از توی منزل یکی از دوستانم که ایشون هم شف هستن، گراند شف کوردون بلو هستن ولی یه آشپزخونه خیلی مجهز برای این کار دارن، خیلی خصوصی شروع کردیم. بعد دیگه با 1-2 تا آموزشگاه، بعد کارگاه خودم رو گرفتم برای این، و بعد دیگه تصمیم گرفتیم با 2 تا از بچه‌هایی که چندین ساله
با من کار میکنن، بنفشه و مژده، تصمیم گرفتیم که شریک بشیم و اصلا آموزشگاه ژاسنت رو بزنیم که علاوه بر من برای شف‌های دیگری هم که همینطور میتونن از پایه و خیلی علمی در واقع یاد بدن یه جایی باشه برای چه مخاطب چه در واقع شف‌ها، که دیگه همینجاست که در خدمت. خیلی جذاب هم هستش. مرسی. خودتون کجا کورس دیدین؟ من توی مدرسه کوردون بلو پاریس دوره دیدم. یه چیز جالبم براتون بگم. من واقعا نمیخواستم برم حتما کوردون بلو، چون من به هر حال مقیم فرانسه بودم، فرانسوی بودم، میتونستم مدارس دولتی و اینا رو هم بدم. اولی هم که وارد کار شدم دلم نمیخواست شیرینی، دلم میخواست شکلات یاد بگیرم، چون شکلات جنبه آرتیستیکش بیشتر بود، میتونستیم باهاش حجم بسازین اینا، و من بیشتر تو ذهنم، میگم ته ذهنم همیشه این بود که این کاره یه چیز هنری باشه. هر جا که میرفتم برای دوره شکلات میپرسیدن که خب دیپلم شیرینی پزی داریم؟ گفتم نه. خب نمیشه، بیای اول باید شیرینی پزی رو بلد باشی بعد بری، برخلاف اینجا که مثلا دوره های 3 روزه 4 روزه شکلات هست، اونجا میگفتن نه، پیش نیازش باید شیرینی پزی. پس دیگه یه کمی تحقیق کردم، دیدم که خب مدرسه کوردون بلو که به هر حال مدرسه بسیار معتبر شناخته شده‌ای هست، دیدم دوره‌ای که داره تقریباً از همه چیز رو ما توش یاد میگیریم، هم شکلات یاد میگیریم، هم نون، هم شیرینی، هم شوگر آرت در واقع، که بعد میتونید خودتون حالا انتخاب بکنید که کدوم گرایش رو بیشتر برید، که پس دیگه از کوردون بلو سر در آوردم. الان آموزشگاهتون، الان آموزشایی که به دوستان میدید چقدر فاصله داره؟ ببینید از یه جهاتی زیاد، ولی از یه جهاتی ما سعی کردیم نزدیک باشه. اولا من اینو بگم، حالا همکارانی که مدارس اینجوری رفتن توی کوردون بلو اینا اینو میدونن که اونجا هم به ما نمیان انقدر دقیق باز کنن تمام مسائل رو بگن. در سیستم آشپزخونه اروپا، احتمالاً امریکا هم همینطوریه، باور به اینه که شما باید برید مثلا چیه میگن دود چراغ بخورین تا کار رو توی محل یاد بگیرین. شما میرین یک اصول اولیه‌ای رو یاد میگیرین بدون اینکه خیلی توضیح زیاد براتون بدن. بعد میرید اجازه دارید برید زیر دست مثلا دستیار دوم، سوم، سوشف یک شفی، حالا اگه راتون بدن وایسید. اول ممکنه روزها فقط سیب پوست بکنین، نمیدونم زرد سفیده اجازه بدن ظرف بشورین، کف اونجا رو جارو بکنید تا ذره خودتون رو نشون بدید، پله به پله بیایید بالا و توی کار تمام این نکات رو یاد بگیرید. ما تو ایران عجولیم، خیلی همه حوصله این کارا ندارن، دلشون میخواد همه چیز رو با علت و دلیل و اینا بدونن. خب پس من سعی کردم لااقل توی آموزشام این توضیحات، یعنی یه ذره از این لحاظ کار بچه‌ها رو در واقع کوتاه بکنم. این توضیحات چرا این با اینه، همون چیزهایی که خودم بر اثر مطالعه به دست آوردم، و الا این نبود که تمام اینها رو تو مدرسه به من یاد دادن. من اومدم بعد سعی کردم یه سیستم براش درست بکنم، این نتیجه این چی میشه در واقع این، و سعی کردم اونو یاد بدم. خب خودم هم این دوره کارآموزی و کار کردن و اینا رو به هر حال گذرونده بودم، از پیچی بلد نیستی و کارهای الکی تا کم کم بهتون اجازه میدن که وارد فضای حرفه‌ای بشین. ولی از طرف دیگه خب مثلا شما توی کوردون بلو یه نکته مهمی که هست اینه که شما امتحان دارید و امتحان خیلی سخت دارید. اینجا توی ایران امتحان‌ها رو اونقدر جدی نمیگیرن. معمولاً توی این دوره‌هایی که ماها برگزار میکنیم اصلا نمیشه امتحان گرفت. حتی تو دوره‌های فنی حرفه‌ای دیدم، من خودم امتحان بعضی‌ها رو براشون درست کردم، اومدن مثلا من درست کردم اینا فردا بردن. اون امتحان که به ما خیلی سختگیرانه امتیاز میدادن، هر یه دقیقه‌ای که دیر میکردیم 2 امتیاز کم میشد، نمیدونم این همه اینا، و خیلی شما 25 صدم هم نمره کم بیارید اون ترم افتادید. چند شدیم شما؟ بعد باید نمره‌های ما الان یادم نمیاد، از 100 و اینا بود، الان دیگه 12-13 سال گذشته یادم نمیاد، ولی یادمه با ترس و لرز، واقعا با ترس و لرز میرفتم برای امتحانا، و خیلی از دوستانم خیلی ها رد شدن، و میگم شما اگر رد بشید باید دوباره پول بدید، دوباره اون ترمو بگذرونید تا قبولتون بکنن، و خب هزینه‌ش هم زیاده و
انقدر سخت بود برای من، انقدر استرسش زیاد بود، این سربازی بود. من اگه از اول میدونستم انقدر قرار سخت باشه نمیرفتم. آره. خب تو ایران شما نمیتونین، تو ایران من بخوام سخت بگیرم قهر میکنن. یه ذره اینم هست. قهر میکنن. تو کار رستوران سرعت حرف اولو میزنه. من نباید بزنم دم صندوق هیچ مشکلی پیش بیاد. با نرم افزار تحت وب سپید زیر 5 ثانیه میشه سفارشو ثبت کرد. خوبی سپید ز وب اینی که همه روش‌های پرداخت رو قبول میکنه و اینطوری میتونی صف رو روونتر جلو ببری. و اگرم خارج از مجموعه سفارش ثبت کرده باشید، من مدیر میدونم پیکمه هر لحظه کجاست. و با ایجاد نظرسنجی میتونم از رضایت مهمانانمون با خبر باشم. خب مهمانیار عزیز، اگه برگردیم به قبل دوباره همین مسیر رو برای خودتون انتخاب میکنیم؟ شاید زودتر. خیلی لفتش دادم تا وارد این شدم، واسه همین مجبور بودم 2 برابر کار کنم، ولی بله شاید زودتر. خب پس الان آروم و خوشحال و شاد و رو به رشد خودتون رو میبینید؟ کارمو دوست دارم، بله واقعا از کارم لذت میبرم. آره. و این خیلی شانسه، مخصوصا توی ایران. خوشبختانه حالا افرادی مثل کسانی که تحصیل کردن دارن یه ذره دید پدر مادرها رو برمیگردونن. یه زمانی در زمان جوونی من اینجور کارای چیز بود، وای نه مثلا باید برید دکتر بشی، مهندس بشی، نمیدونم این میخوای بری تو آشپزخونه کار کنی اینا. ولی الان همه چیز کردن که نه، یه شف، یه کسی که به هر حال داره یک چیزی رو خلق میکنه همونقدر احترام داره که مثلا حالا یه مهندس مثلا برفرض. اینی که شما توی کار خودتون خوب باشید، فرق نمیکنه چه کاریه، خوب بودنه میتونه اون احترام و اعتبار رو براتون بیاره. حتما مدرک فلان یا فلان نیست که اون اعتبار رو میاره. یادی کنیم از آقای سامان گلریز که میگفتن موقعی که من رفتم توی کار آشپزی، اون موقع به من میگفتن خانم گلریز. تو بله. اپیزود 2 هست دوستان اگر ندیدیم ببینیم. اون موقع خیلی گارد بود روی این مسئله. آشپز مگه درسه؟ دکتر، مهندس، خلبان. اتفاقا من سامان رو، آقای گلریز رو از تقریبا 30 سال پیش میشناسم. دقیقاً از اولی که شروع کردن به کارشون، یعنی از قبلش، و اون موقع هم کار هنری میکردن و با همه دوستای من که آرتیست بودن تو دانشگاه هنر بودن و ما از اون طریق همو میشناسیم که بعد ایشون تصمیم گرفتن. من یادم واقعا اولین رستوران خاصی که یک کسی جوونی خودش بخواد راه بندازه رو آقای گلریز رو انداختن توی آیسپه بود. بله یادش بخیر. خودشون تعریف کردن، من که ندیده بودم. تعریفتون از خوب بودن، الان فرمودین که آدم باید تو کارش خوب باشه. من در مرحله اول اخلاق حرفه‌ای برام خیلی خیلی مهمه. یعنی فکر میکنم که ته تهش تفاوتی که شما، چون به هر حال از شما بهتر خیلی هستن، پایین‌تر هم خیلی هستن، قطعاً موفق‌تر هم هستن، ولی اون چیزی که شما رو از دیگران متمایز میکنه داشتن اخلاق حرفه‌ایه. این خیلی برای من مهمه. همیشه به شاگردام و اینها اینو میگم، از کسی چیزی رو کش نرید، نمیدونم وارد حاشیه نشید، سعی کنید با صداقت و با درستکاری کار بکنید. تمام اینها چیزاییه که نقطه در واقع تفاوت شما با دیگران میشه. اخلاق بد. بله. اخلاق بد چیه؟ اخلاق بد کوتاه مدت موفقیتی که شما با اخلاق بد به دست اونجا رو میارید. میبینن. بله، یعنی شما ممکنه که توی یه چیزی هم پیشرفت بکنی یکویی، ولی اولا همیشه به هر حال هیچ وقت میگم ماه پشت ابر پنهان نمیمونه، همیشه رو میشه، همیشه چیزه. و بعد به هر حال دنیای ما کوچیکه، ته تهش همه همو میشناسن، ته تهش همه این چیزها رو میشنون و موفقیت سطحی کوتاه مدت بهتون میده. ولی اون کسی که حرفه‌ای درست هست و اخلاق خوب داره، وارد حاشیه نمیشه، اون در دراز مدته که پایدار باقی میمونه. در واقع طبق روال همه قسمت‌ها یه چند دقیقه راجع به
آموزش صحبت بکنیم، الان خیلی خلاصه فرمودین آموزش آموزش آموزش. من آشپز 5 سالم هست اصلا کورس دیدم و همزمان کار کردم و توی قسمت فرض بکنیم مثلا پیتزا اسمی دارم و دیگه ته پیتزا ها رو رفتم دیگه چی باید آموزش ببینم بعدش؟ این دنیا انتها نداره. این نیست که من بگم مثلا حالا من در مورد خودم میگم، در مورد شیرینی میگم که میتونم راجبش اجازه دارم راجبش حرف بزنم. نه فقط واقعا این، هیچ علمی، هیچ هنری، هیچ چیزی نیست که شما بگین من به تهش رسیدم. همیشه تکنیک های جدیدتر وجود داره، همیشه خلاقیت وجود داره، همیشه طعم های جدیدتر، مخصوصا از وقتی که دنیا کوچیک شده. شاید یه زمانی ما میتونستیم بگیم که خب من مثلا در این زمینه همه چیز رو یاد گرفتم، ولی با کوچیکتر شدن دنیا ما دسترسی پیدا میکنیم به مواد اولیه، به تکنیکا، به ابزاری که تا حالا در دسترسمون نبوده و حالا باید خلاقیتمون رو در استفاده از اونها نشون بدیم. مثلا خیلی از میوه ها نبود توی ایران، یا حتی مثلا مثالی که من همیشه سر کلاسای خودم میزنم میگم قارچ یه چیزیه که جدید وارد فرهنگ ایران شده، یعنی فکر نمی کنم بیشتر از مثلا شاید 60-70 سال باشه، واقعا فکر نمی کنم قبل از 60 سال قارچ در فرهنگ غذایی ایران وجود داشته باشه. الان تقریبا انقدر وارد فرهنگ ما شده که شما حتی برید توی کتابای آشپزی سنتی هم نگاه کنید، حتی ما قارچ پلو داریم. دست که من مطمئنم جای دیگه دنیا این که بیاید شما قارچ رو با پلو مثلا یه چیزی پلو باش درست کنید توی این نبوده. خب این نشون دهنده خلاقیته. بسیاری میوه هایی وجود داره که تازه داره وارد بازار ما میشه، از میوه های آسیای دور هست تا افریقا هست تا کوچیک شدن دنیا باعث میشه که چیزهای جدید، تکنیک های جدید نزدیک بشه به ما، یا لااقل ما ببینیم و هر کدوم از اینا دونستنش باز یعنی پیشرفت. بحث تخصصی برای آموزش توی تخصص، توی تکنیک، توی حالا سرفصل ما الان آشپزیه رو میذاریم کنار، اون من آموزش هم میبینم. برای توسعه فردیم چی آموزش ببینم؟ برای توسعه فردی خب اولا مطالعه که گفتیم همیشه به شما کمک میکنه، همیشه در هر زمینه‌ای. نه اینکه حتما برید کتاب روانشناسی بخونید، مثلا الان که پر از کتاب‌های روانشناسی زرد شده. نه، اصلا همینی که شما میتونید با ذهن خودتون، تفکر خودتون خلوت بکنید، بشینید، بخونید، تجزیه تحلیل بکنید، اینها همه به ساخته شدن مغز شما، کاراکتر شما، روحیتون کمک میکنه. نکته بعدی اینه که وقتی شروع میکنید به همکاری با آدم‌های مختلف، من همیشه میگم که شما در هر کاری، مخصوصا وقتی دارید به عنوان مثلا لیدر یک تیم کار میکنید، باید مقداری روانشناسی بلد باشید و این روانشناسی رو و شناخت آدم‌ها رو هی به مرور پیدا میکنید. باید قابلیت انعطاف داشته باشید، یعنی من فکر میکنم این مهمترین چیزه، چون همیشه همه اونجوری که شما میخواید نیستن، اونجوری که شما میخواید رفتار نمیکنن. محیط کارتون، کارفرماتون، همکارانتون قطعا اون چیزی نیستن که شما میخواید و اینی که بتونید انعطاف داشته باشید، پذیرش دیگران رو داشته باشید به اون شکلی که هستن، نخواهید همه چیز رو تغییر بدید به اون شکلی که خودتون میخواید و بتونید با اون پذیرش جلو برید، خیلی به نظر من به توسعه فردی آدم ها کمک میکنه. دوستانی که در حال بیزنس هستین، یکی از وظایف شما به عنوان مدیر اینه که اطرافیانتون و تیمی که میسازین رو بشناسید. به عنوان مربی، اگر مربی استقلال، پرسپولیس دوست داشتنی یا اسپانیا هستید، باید توانایی‌های فرد رو بشناسید و اونو در جایگاه درست انجام بدید، در جایگاه درست قرار بدید. هیچ کسی 100% نیست. حداقل معلوماتی که برای مدیریت لازم است، حداقلش اینه که تیپ شخصیتی افراد رو بشناسید، چه کارفرماتون باشه، چه کارمندتون باشه، چه اصلا توی مباحث خانوادگی هم خیلی کمکتون میکنه. قسمت روانشناسی، تیپ شخصیتی افراد رو اگر بشناسید خیلی راحت‌تر میتونین کار بکنید. مرسی.
رقابت صنعت کافه و رستوران. ببینید، رقابت میتونه اتفاقاً بسیار مثبت باشه، چون رقابتی که باعث میشه من در جا نزنم، رقابتی که باعث میشه من بدونم این بازار یا موفقیت من میتونه خیلی کوتاه باشه، من اگر خودم رو به روز نرسونم این چیزه. ولی ما متاسفانه توی ایران گاهی وقتا رقابت رو با تخریب اشتباه میگیریم، یعنی برای بالا بردن خودمون سعی میکنیم دیگران رو تخریب بکنیم و این باز همون چیزهای که گفتم که بده در کوتاه مدت ممکنه جواب بده، در تهش نه. من شخصا با همه همکارانم بسیار رابطه خوب و دوستی دارم، همکارانی که توی فیلد خودم هستم که افتخار آشناییشون رو دارم، چون خب میدونم چقدر همه دارن زحمت میکشن، کار میکنن، برای همهشون به خاطر زحمتی که میکشن بسیار احترام قائلم و خب این کمک میکنه که بتونم در واقع خودم رو هم آپدیت و چیز نگه دارم. مسئله دیگه اینه که باز من ازش اجتناب میکنم، ولی توی ایران همیشه همه میخوان بشن یک کپی دیگری از شما یا X یا Y، کسانی که به نوعی در واقع شناخته شده هستن. من همیشه میگم نمیشه، شما میشین یک کپی دست دوم از فلان آقا فلان خانوم اینا. خب من همیشه میرم سراغ اصل. سعی کنید که اون چیز منحصر به فردی که خودتون دارید رو اون رو پیدا کنید و توی اون در واقع پیشرفت بکنید و این کمک میکنه که شما میتونید هم سطح دیگران بیاید بالا در دوتا خط جدا کاملا و این یک رقابت سالم همراه با دوستی، احترام و در واقع میگم همسایگی به وجود میاره برای آدم. امیدوارم بیشتر بشود این بله اتفاق. بله واقعا امیدوارم. بزرگترین چالشتون توی زندگی؟ یه مقدار پیدا کردن زمان برای خود شخصیم جدا از کارمه. یه مقدار این سخته که بتونم زمان بذارم، چون ناخودآگاه شما وقتی که اینو بگم به کسایی که میخوان شروع کنن به کار به عنوان چیز، که وقتا فکر میکنین که خب مثلا من کار خودم رو شروع میکنم، یک تایمی کار میکنم یک تایمی نه. شما وقتی بیزنس خودتون رو دارید 24 ساعت 7 روز هفته دارید کار میکنید. وقتی میرید جایی برای کسی دیگه کار میکنید، از در اونجا میاید بیرون دیگه میبندید، میمونه تو محیط کارتون، میان زندگی شخصیتون رو دارید. ولی وقتی که بیزنس خودتون رو راه میندازین، تو خواب، تو بیداری، تو تعطیلات، جمعه، شنبه، نمام عید، در تمام مدت‌ها این هست. من اگه بتونم این تعادل رو به وجود بیارم، برای خودم در واقع یه چالشه و خیلی دلم میخواد این اتفاق بیفته. امیدوارم بتونید. معضلات کافه و رستوران، حالا میایم تخصصش میکنیم که بیکری و پستریه، معضلاتش 3 تا معضلات بزرگ. یکی از بزرگترینا که میدونم همه همکارا موافقن، عدم در واقع یک نواخت بودن مواد اولیه است. ما متاسفانه توی ایران نمیتونیم حساب بکنیم که من اگر این خامه رو از فلان شرکت میگیرم همیشه به من همین خامه با همین کیفیت داده میشه. من بارها شده که این هفته مثلا حالا این خامه این نمیدونم پنیر کره هرچی رو گرفتم یه جور بوده، هفته دیگه میگیرم اصلا یه چیز دیگری است. برای ما خیلی سخته، چون ما اولا خب توی حجم بالا خرید میکنیم، بعد باید اون لحظه کاملا اشراف داشته باشین که خب من الان چیکار کنم که شیرینی من دوباره همون مزه قبل رو بده. درست میکنید وا میره، نمیدونم بعد در یه حجم نه مثلا 2 عدد وا بره، مثلا یا 1500 تا شیرینی شما داره خراب میشه. باید فکر کنید خب این یک فشار مضاعف میاره روی ماها که هر لحظه باید حواستون باشه که این مواد اولیه تغییر نکنه، اگه تغییر کرد چه چیزی جایگزینه یا چیکار کنید. این سخته. دومین مسئلهش مشکل نیروی انسانیه. با اینکه این کار خیلی مد شده، خیلی همه دوست دارن بیان توش اینا، ولی همه میگم باز یه ذره خصوصیت ماست، همه ما یه کوتاه میخوایم از امشب به فردا بپریم بشیم شف. من الان 3 ماه میرم یه جا کار میکنم، پس فردا میرم دیگه جای خودم رو میزنم و نیروی شما فکر نمیکنه که نه این یک پروسه طولانی مدته.
حتی اگر شما همه چیز رو توی اون یاد گرفتید، توی اون مثلا میگن من اینجا دیگه چیزی برای یاد گرفتن ندارم، اصلا همچین چیزی نیست. چون شما بعد به مرور با تکرار و تمرین و تکرار اون کار هست که به اشتباهات جدید، به معضلات جدید، به نمیدونم بحران‌های جدید برمیخورید و اونجا باید بتونید از خودتون خلاقیت نشون بدید و این با یه سال کار کردن، یه ذره کار کردن، اینا به وجود نمیاد. پس این یه مقدار سخته. البته خب من همیشه خوشبختانه شانس داشتم که همیشه با بچهای خیلی خوب کار کردم، چون همیشه من باشون صحبت کردم، میدونن که این پای مردی در یک کاره که باعث موفقیت میشه. من همیشه میگم اون کسی که موند برنده است. هی از این ور به اون ور پریدن خیلی هست محسوب نمیشه. حتی شما در خارج از ایران وقتی برید یه رزومه‌ای دارید 6 ماه یه جا بودین، 3 ماه یه جا، میگن پس شما یه مشکلی داشتید. دستی که تو ایران فکر میکنن اگر این کارو بکنن یک توکی از هر چیزی زدن، میرم اینجا یه ذره نون یاد بگیرم، بعد میرم اینجا یه ذره شیرینی، بعد میرم اونجا یه ذره بستنی، بعد دیگه من همه چیو بلدم. این نیست در واقع. خب این هم واقعا یه مشکل بزرگیه. دیگه بهتون بگم یه مشکل دیگه، کارفرماهایی هستند که نمیدونن چی میخوان، بدون اینکه دانشی از این چیز داشته باشن، صرفاً چون مد شده خب ما هم بریم کافه بیکری بزنیم، دیگه بریم فلان جا ما هم بریم بزنیم. نه تخصصشونه، نه علاقشونه، نه چیزی میدونن. پس با دید بدون هدف، بدون اینکه بدونن این پروسه زمان میبره، چه چیزایی میاد، میان وارد اون کار میشن و چون میبینن به اون پیشرفتی که میخوان تو اون تایمی که برای خودشون گذاشتن نمیرسن، شروع میکنن فشار آوردن به نیروی کار، به نمیدونم حالا شفی که اونجا کار میکنه. در نتیجه هم بعد یا کانسپتشون رو عوض میکنن و در نهایت یه تلاش ناموفق خواهد بود. یه زمانی توی ایران اگه یادتون باشه همه ایتالیایی میزدن، بله. الان همه کافه بیکری میزنن. بیکری. 80% مشاوره ما اینه که میخوایم بیکری بزنیم دیگه. بله کجا میدونید؟ دقیقاً. میخواین کافه بزنین، میخواین بیکری بزنین، رستوران میخواین بزنین، هدفتون اینه که غذای خوب، بسته‌بندی زیبا، یه دکوراسیون خوب، یه تبلیغات درست با یه دکور دوست داشتنی، با یک فضای درست، با یک بسته‌بندی خوشگل، با تبلیغات درست بفروشن و پول در بیارن و بزرگ بشن. همه کسانی که میخوان ورود بکنن به این صنعت هدفشون اینه. کسی نیست که بیاد بگه من میخوام با طعم بد یا بسته‌بندی بد بدم. و لذا این هدف نیست. این یه خواسته‌ایه که دوستانی که میخواین ورود کنین به این صنعت دارید، اما باید درستش بکنین. باید بیارینش توی استراتژی، بعد تازه اونو هدف گذاری بکنین. کار سختی است.